تو فقط انگیزت من باید باشم، مشوقت فقط باید من باشم، حتی تنبیه کنندت فقط من باید، فقط باید من بترسی. اخلاص یعنی چی؟ الاخلاص و غایت الدین. اخلاص غایت دینه. اخلاص یعنی همین که فقط به خاطر من این کار انجام بدی، یا تحت تاثیر هیچ چی دیگه نباشه. 1% تحت تاثیر یه تشویق دیگه ای باشه، دیگه اصلا من کلا قبول نمیکنم. این استقلال روحی در انگیزه چقدر اهمیت داره؟ خدا کوتاه بیا بابا، ما این کار رو به خاطر شما انجام دادیم، اگه شما نبودی، امام حسین نبود، اصلا هیچ کدوم اینا رو انجام نمیدادیم. به خدا، به پیر، به پیغمبر، اصلا به خاطر شما بود، ما شما رو دوست داریم. بله، ولی داشتی از جلسه می اومدی بیرون، یکی تحویلت گرفت، خوشت اومد یه ذره، حالا 1% ما دلمون رفت، حالا یکی نه، کلا ما دیگه هیچ کدوم قبول نمی‌کنیم، دفعه بعد بیا. ای خدا، ای پیغمبر، بابا این 99% ممیز 99% مال شما بود، این 1/1000% رفت پرید دیگه، چی کار؟ دل دیگه یک کمی بالاخره وابسته است. قبول نیست. همین خدای مهربون من قبول ندارم. دیگه حالا من دیگه چک و چونه هامو با خدا بعدا میزنم، شما رفتید بعد با خدا صحبت میکنم، ولی ابدا تا شبم اصرار کنی قبول نمیکنم. من شریک خوبیه، شریک گذاشتیم بابا، خدا باور کن، میگم اصرار نکن جلو مردم، برو دیگه، این که قبول نیست دیگه، برو دوباره انجام بده. میگه آقا تو فقط انگیزت من باید باشم، مشوقت فقط باید من باشم، حتی تنبیه کنندت فقط من باید، فقط باید من بترسی. جل الخالق، فوق العاده است.